سلام. میدونم سلام مزخرف ترین چیزی که میشه باشه ویدیو رو شروع کرد، ولی خب چاره ای نیست. من آلومانو لاسولو هستم. میدونم اسم فامیلی عجیب و غریبیه، خیلی هم جالب نیست، ولی خب چه کنیم دیگه. اولین باری که دارم به عنوان یه مجری میام جلوی دوربین و شاید یه ذره استرس داشته باشم، ولی خب حالا مهم نیست. فعلا با همین شروع میکنیم تا ببینیم چی میشه. توی این کانال سعی میکنم به چیزایی که علاقه‌مند هستم، میخواد تاریخ باشه، فیلم باشه، کتاب باشه، سریال باشه، هر چی باشه، هر چی که راجبش علاقه‌مند هستم، در حد 5 دقیقه 10 دقیقه ربع ساعت، قطعا یوتیوب بیشتر از ربع ساعت به من وقت نمیده، راجب اون چیزا صحبت میکنم و اگه علاقه‌مند هستین میتونین کانال رو دنبال کنین. هم نیستین که خب نیستین دیگه، چیکارتون کنم. با من همراه باشید. باورم نمیشه، یعنی دلم میخواست اولین ویدیویی که میخوام بذارم با ویدیو رمان‌های جین آستن باشه، ولی خب به هر حال اتفاق افتاد و الان میخوام راجع این موضوع خیلی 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 خاصی صحبت بکنم. یک دختر پسرنما، یعنی فنبوی بهشون میگن، نه، یک دختر پسرنما که بهشون فنبوی هم میگن، به اسم مهران، اسم خودشو گذاشته بود مهران، توی یک کانال یوتیوب که برای خودش زده بود به اسم فاکس، نمیدونم فاکس یا همچین چیزی، اومده بود شروع کرده بود و سریال هایی با موضوع بی ال رو کاور کرده بود، معرفی میکرد. البته فقط موضوعاتش مربوط به بی ال نمیشد، چیزای دیگه هم میشد، سریال چینی میشد، سریال کره میشد، ولی خب بی ال یکی از موضوعات اصلی کانالش بود. 2-3 سالی هست که من به ترغیب یکی از دوستام که توی انجمن نویسنده ها باهاش آشنا شدم تصمیم گرفتم که برم سمت این ژانر ببینم چه جوری و اینا. تا جایی که من متوجه شدم در ایران، توی این کشور، قشر عظیم طرفدارای سریال های بی ال دخترها تشکیل میدن، برخلافش که باید پسرها باشن، قشر عظیمش دخترها تشکیل میدن. اما یه نکته خیلی جالب که هست، بیایم قبول کنیم بعضی از پسراشون یا حتی برعکسش سریال هایی با موضوع جی ال، بعضی از پسرها و بعضی دختراشون واقعا ناز هستن، واقعا کیوت هستن، آدم رو تشویق میکنی که بری نگاهش بکنی ببینی چی جوریه و اینا رو کاپل بندی بکنی، خیلی چیز قشنگی در میاد. برای همینم منم رفتم سمتش، نگاه کردم. من خیلی تبحر ندارم تو دیدن این سریالا، ولی به نقطه‌های جالبی راجبش رسیدم که الان بهتون معرفیش میکنم. خب 5-6 تا سریال بی ال میخوام بهتون معرفی کنم. البته بگم من فقط بی ال کشور تایلند رو میبینم، اونم نه همش، اصلا به صورت حرفه‌ای دنبال نمی‌کنم. حالا گهگدار خورده کاپلا رو دیدم، این زوجه هنری رو دیدم که خیلی به هم دیگه شبیه هستن، خیلی به هم دیگه مچ هستن، اونا رو انتخاب کردم. از قضا من ست اول، یعنی تا همین چند روز پیش، تو لیست من فقط 3 تا سریال بی ال بود که کامل دیدمش و توی لیست فیوریت های من هستش. اما خب از چند روز پیش 2-3 تا سریال دیگه هم بهش اضافه شده که اونم از طریق یک زوج هنری داره به من سرایت میشه، چون فوق العاده جلوه بصری خیلی زیبایی دارن این دوتا کنار هم دیگه. خب شماره یکی که میخوام بهتون معرفی کنم، اینی که دارم میگم از لحاظ آشنایی با سریال های بی ال، اول یه چیزی بگم قبلش راجع به ژانر صحبت کنم. سریال بی ال اصلا یک ژانر نیست، بیشتر یک مضمونه. متاسفانه توی ایران یک ژانری خیلی جا افتاده که اصلا ژانر نیست در قواعد ادبیاتی آمریکا، حتی تو سینما هم ژانر نیست، ولی خب متاسفانه ایران خیلی داره بهش بها میده به عنوان ژانر که کاملا غلطه. اصلا تو دنیا این ژانر حساب نمیشه، اونم سوشیال. یعنی چی؟ یعنی اجتماعی. ژانر اجتماعی اصلا ژانر نیست، مضمون، موضوع، اصطلاحه که متاسفانه تو ایران همونطور که گفتم داره به عنوان ژانر بهش نگاه میشه. خب نکته‌ای که باید اضافه کنم، البته بگم ژانر مثل بقیه چیزهایی توی دنیا دستاورد انسانه. خب اما
برای اینکه به صورت حالت رسمی پیدا کنه باید تایید بشه. مثل ژانرهای مهملی که توی ایران رواج پیدا کرده، همخونه‌ای مثلا، چه میدونم، ارباب رعیتی، کلکلی، اینا نمیتونه ژانر بشه. خب اگر بخواد ژانر بشه بعد توسط خیلی انجمنهای رسمی تایید بشه، زمان باید بگذره تا آدمایی باشن که اینا رو تایید بکنن. خب فعلا تو ایران اینا تایید نشده، فکرم نمی‌کنم کسی بتونه اینا رو تایید بکنه. ولی میخوام اینو بگم که ژانر دستاورد انسان در طول زمانه. با گذشت زمان، با نوشتن رمان‌ها در ادبیات، مکتوب شدن بیشتر منظورم هستش، بعدی چی میشه؟ و اینکه همونطور که اشاره کردم ژانر به ایران، منظورم ایران نه، ژانر به کشور بیشتر بستگی داره. خب مثلا در کشور آمریکا یک ژانری بولد میشه، رسمی میشه، اوکی، اون ژانر خودشه. مثل چی؟ مثلا ژانر عاشقانه، چه میدونم، اکشن، ژانر اروتیک، خیلی چیزای دیگه. ولی میخوام توی کشور تایلند، موضوعی که من میخوام راجعش صحبت کنم، اصطلاحی راه افتاده از طریق نوشتن رمان‌ها، نویسنده‌های تایلندی و از طریق نویسنده‌های تایلندی، از طریق نوشتن رمان‌ها و از طریق یک سری فیلمسازی که جدیداً شروع شده به اسم رمان‌ها یا سریال‌ها یا فیلم‌های BL که متأسفانه خیلی جا اینو به عنوان ژانر دارن راجعش صحبت می‌کنن. اصلا ژانر نیست. BL همونطور که گفتم مثل اجتماعی، اصطلاح مضمونه. اما اگه یک کشور بخواد اونو تبدیل به ژانر خودش کنه، آیا میتونه؟ بله میتونه. این خودش یک صحبت خیلی اساسی میخواد که اصلا تو این ویدیو نمیگنجه. فقط خواستم بگم که BL یعنی چی. BL مخفف boys love، یعنی عشق پسرها. مخالفش هم هست GL که مخفف girls love، یعنی عشق دختر. خب البته بگم چون میخوام بهش اشاره کنم، یک ژانر دیگه، حالا نه که در دنیا ژانر باشه، همونجوری که گفتم در خود کشور تایلند حالا اصطلاح یا ژانر به اسم فورمنس، نمیدونم دقیق فورمنس، نمیدونم کلا الان اسم انگلیسی یادم رفته ولی معنیش میشه عشق بین برادرها. برومنس، درسته. اسم ژانرش یا اصطلاحش هست، حالا اشتباه من میگم ژانر، اسم اصطلاحش هست برومنس. سریال های با تم برومنس یعنی چی؟ یعنی عشق برادرانه، عشق دوست به دوست، نه اون عشق زمینی، نه اون عشق جنسی، عشقی که مثلا تو به برادرت داری یا مثلا عشقی که تو به رفیقت داری، از اون عشقا. خب حالا میخوام بهتون این چند تا سریال رو معرفی کنم. از لحاظ این که من چطور با این سریال آشنا شدم، از طریق یک دوست بود و منم دیدم خب چون من خودم جلوه بصری بازیگر برام خیلی مهمه، ناخودآگاه به سمتش کشیده شدم. البته بگم من کلا هر فیلم و سریالی میبینم، حتی اگه نمرش 1 باشه برام اصلا مهم نیست، چون که اهل اطلاعاتم، اهل تفکر و دانشم. اما میرسیم به قسمت جذاب این قسمت، یعنی معرفی سریال ها. خب من از جایی براتون معرفی میکنم که دیدم، یعنی از لحاظ فیوریت اینا براتون معرفی میکنم، از جایی که مثلا این سریال رو شروع کردم دیدن براتون میگم. یه بخش دیگه ای دارم توی ذهنم که این سریال ها رو من از طریق چه سریال هایی هست که من از طریقش، یعنی یه ترتیبی داره این گفتن من که این سریال رو من از طریقش باهاش آشنا شدم. این هیچی. خب من از اون طریق کاری ندارم، ولی میخوام از اینکه از چه طریقی این سریال رو دیدم میخوام شروع بکنم. اولین سریالی که تو لیستمه، یعنی اولین سریالی که دیدم، سریال کاملا معروف و جنجالی کین پورش. خب کین پورش داستان کین، پسر دوم یک رئیس برجسته مافیا، روایت میکنه که در کمین دشمنه و با پورش، دانشجویی که به کمکش میاد، ملاقات میکنه. بنابراین رابطه اکراهی اونها به عنوان رئیس و محافظ آشنا میشه که به زودی به چیزی بیشتر تبدیل میشه. خب اسپویل نمیکنم، خودتون ببینید، خودتون اگه کسی خواست ببینه خودش بره نگاه بکنه. اما اینو بگم، این از لحاظ جلوه بصری و حالا صحنه‌های اروتیکش خورده بالاست، مثبت 18 هست کاملا. هر کی میخواد ببینه به این واقف باشه که مثبت 18 هست. به هیچ عنوان با خانواده‌ام نمیشه نگاش کرد تحت هیچ شرایطی. ولی این کار بر اساس یک رمان بود. آره یک رمان که فکر کنم توی
واتپد نوشته شده، دقیق نمیدونم، میخوام اطلاعات غلط بدم. میدونم بر اساس یک رمان نوشته، بر اساس اقتباس از یک رمان هست به همین نام و خیلی معروفه، خیلی جنجال به پا کرد و خبری هم هست که ممکنه فصل دومش هم در دست ساخت باشه که به نظر من نباشه بهتره. ولی کاپلاشو زوجای هنریش من یه زمانی دوست داشتم نگاش کردم، چون خیلی ازش صحبت میشد. میگفتم خب آخه این چیه است؟ یعنی من سریال بعدی که تو لیستمه میخوام بهتون بگم، این سریال دومو که دیدم اون اولین بار با اون آشنا شدم، یعنی نگاش نکردم، فقط تیزراشو دیده بودم، تمایلم نداشتم اینجور سریالا رو ببینم. ولی اینقدر از کیم پورش تعریف کرده بودن گفتم ببینم اینم چیه. اینم از کیم پورش. شماره 2 سریال Love by Chance، یعنی عشق تصادفی، عشق شانسی. Love by Chance داستان شخصی به اسم دقیقاً شخصی به اسم رو روایت میکنه که علنا یک همجنسگرای آشکار هست و خب توی زمانه ای زندگی میکنه که نمیتونه، یعنی تو حالا نمیدونم دبیرستان یا دانشگاهی که درس میخونه نمیتونه درست حسابی گرایش جنسی خودش رو آشکار بکنه. و خب ما داریم راجع به تایلند صحبت می‌کنیم، کشوری که همجنسگرایی توش آزاد هست. این نکته هم ذکر بکنم که دقیقاً همین 10 ماه پیش ازدواج همجنسگرایان، حالا چه مرد و چه زنها، در تایلند کاملا قانونی شد. حالا حاشیه نریم. داستان رو روایت میکنه که داره توسط یک پسر دیگه مورد سوء استفاده احساسی قرار گرفته، شایدم بلکه هم سوء استفاده جنسی قرار گرفته و توسط اون داره تهدید میشه که گرایش جنسیشو به همه لو میده، حال با سری عکسایی که باهاش داره. از اون طرف توی این تهدیدها با یک پسری به اسم پت آشنا میشه که پسر خیلی باحالیه. این میاد اینو نجاتش میده و خب کم کم با هم دیگه دوست میشن و یه سری احساسات بینشون رواج میشه. چیزی که باعث شد من این سریال ادامه بدم در زوج هنری و پت نبود که نقششون رو به ترتیب، نقش رو چون اسمش خیلی طولانی، چون نگاه کنید یک نکته که هست بازیگرهای تایلندی، مثلا اونایی که دارن توی قسمت BL کار میکنن، که البته اینم خودش یک بحث جدا داره که توی ویدیوی دیگه میارمش، که بازیگرهای BL بازیشون در این گرایش های جنسی چه ربطی به گرایش اصلیشون توی دنیای واقعی نداره. کما اینکه ممکنه در نقش‌های استریت، یعنی دگر جنسگراها هم بازی بکنن. حالا ولی یه نکته رو می‌خواستم بگم، چون اسمشون خیلی طولانیه، من اینا همیشه به از طرف شرکتی که حالا دارن باشون کار میکنن و ساپورتشون میکنن یک اسم کاملا کوتاهی براشون انتخاب میکنن. منم اسم همونا رو میگم. نقش رو پرث بازی میکنه، عکسشو میذارم. نقش پت رو هم سنت بازی میکنه که عکس اون رو هم میذارم. البته این آقای سنت جدیدن، حالا این احتمالاً این دومین سریالی بود که توش بازی کرد و با همین سریال هم معروف شد، ولی جدیدن توی اون سریال جدیدن خیلی آرایش میکنه، میدونی گوشواره میذاره آرایش میکنه، خیلی تیپ من نیست، ولی تو این سریال خیلی تیپ من بود، میپسندیدمش، یعنی اگه چیزی باشه. خب و چیزی که باعث شد من این سریال نگاه کنم، حتی فصل 2 این سریال رو از فصل 1 بیشتر دوست داشته باشم، 2 تا شخصیت بعدی داستان هستش. کی؟ الان بهتون میگم. 2 تا بازیگر، شخصیت های تین و کان، که یک زمانی به شدت اینا رو میپرستیدم. من مثلا نقش تین رو، نقش تین در اصل دوست هستش و کان هم دوست پت هستش، درسته، که این هم یه رابطه عاشقانه‌ای با هم دیگه از سر میگذرونن. و من فصل 2 فصل 1 شخص داستان متمرکز بر و پیت هستش و فصل 2 دیگه راجع به اینا نیست، نه که داخل داستان نباشن، هستن ولی راجع به اینا نیست. و فصل 2 متمرکز بر شخصیت‌های تین و کان یا کن، فکر کنم کان باشه، شخصیت کان هستش. خب نقش تین رو بازیگر مین بازی میکنه و نقش کان رو هم بازیگر پلن بازی میکنه. و فیلم خوبی بود اون زمانی که من نگاش کردم، خیلی دوستش داشتم، خیلی قشنگ بود، ولی الان دیگه جزو فیوریتام نیست. فکر کنم تا الان فهمیدین که من هر چیزی رو وقتی تر و تازه است دوست دارم، وقتی ازش میگذره ممکنه دیگه ازش خوشم نیاد. خصلت بدیه میدونم، ولی خب چاری نیست. و شماره 3 که دقیقاً
بعد از فکر میکنم یک سال و نیم بعد من از لاو بای چانس شروع کردم به دیدنش. یعنی همون 1 سال پیش این سریال پخش شد و پوسترش به شدت جذاب بود، حداقل از نظر من فوق‌العاده جذاب بود و می‌خواستم این سریال رو ببینم. حتی یک قسمت هم دانلود کردم ولی خب حوصله‌ام نشد. میگم من خیلی مدیم، حوصله‌ام نشد نگاه کنم تا اینکه همین چند روز پیش شروع کردم و این سریال رو دیدن. سریال چیزی نیست جز سریال چری ماجیک، یعنی جادوی گیلاس. خب این سریال هم فوق‌العاده جلوه بصری خیلی قشنگی داره. لازم به ذکر بگم 2 تا بازیگر اصلی این مجموعه زوج هنری هستن، یعنی این سریال میتونه فکر میکنم سریال 3 یا 4 سومشون باشه که در نقش زوج هنری با هم دیگه بازی میکنن و فوق‌العاده کاپل بی‌نظیرن، فوق‌العاده کاپل زیبایی هستن که در ادامه داستان چری ماجیک رو میگم. خب جادوی گیلاس داستان یک پسر به نام یادم رفت به نام آچی رو روایت میکنه که خیلی 30 سالشه و توی کارمند یه شرکتی و فقط دستیاره، خیلی رتبه پایینی توی، نه که حالا مثلا در حد آبدارچی اینا نه، ولی خب خیلی یه ذره از آبدارچی بالاتر یه همچین رتبه‌ای توی شرکت داره و در این بین به سن 30 سالگی میرسه. میبینه هنوز واقعا خیلی ها تو سن 30 سالگی ماشین دارن، خونه دارن، خیلی به جا و مقام بالایی رسیدن، ولی این هنوز تو 30 سالگی هیچ کاری نکرده. لازم به ذکر بگم قبل از اینکه ادامه رو بگم که این سریال تایلندی با موضوع BL دقیقاً اقتباس کاملا روشنی از مانگای چری ماجیک 30 years of virginity can make you a wizard، یعنی جادوی گیلاس 30 سال باکرگی میتونه از شما یک جادوگر بسازه یا از شما یک جادو بسازه. خب که داستانش هم در همین راست هست، یعنی کاملا از روی مانگا ساخته شده ولی به نظر من از مانگاش فوق‌العاده قشنگ‌تره. حتی از روی مانگا یک سریال ژاپنی ساخته شده، یک انیمه ژاپنی هم ساخته شده، ولی اینا رو همه بریزید دور. این نسخه تایلندی فوق‌العاده، این خداست، فوق‌العاده قشنگه با اون زوج بی‌نظیری که داره. یک هارمونی خیلی قشنگی بین این 2 تا زوج هست که سریال‌های دیگه‌ای هم دارن، حالا معرفیشون می‌کنم. خب آچی همونطور که گفتم، آچی توی به سن 30 سالگی میرسه، یه مقاله میخونی که کسایی که باکره هستن، منظورم میفهمین این کسایی که تا حالا رابطه فیزیکی نداشتن، وقتی 30 سالشون بشه میتونن ذهن با لمس بقیه، با لمس حالا دستشون باشه هر جایی، با لمس بدن بقیه میتونن ذهنشون رو بخونن و تو همین راست همین اتفاق میفته و آچی با یکی از کارمندهای بلند مرتبه شرکت که از قبلم آشنا بود ولی خب با هم دیگه خیلی دوستی خاصی، رابطه خاصی با هم دیگه نداشتن، میفهمه که از طریق ذهن خوانی میفهمه که این آقا که اسمش هم کاران باشه که نقششو آقای بازیگر خیلی معروف تاوان ویهوکراتانا یا به اصطلاح تای بازی میکنه. نقش آچی هم فیتیپوم تچا پایخون که اسم دیگهش نیو هست که زوج هنرشون هم معروفه به تاینیو. این 2 تا نقش بازی میکنه. میفهمه که کاران در اصل خیلی ساله که عاشقشه و دنبال یه راهی میگرده که با آچی دوست بشه، بتونه عشقش بهش ابراز بکنه. فوق‌العاده این سریال قشنگه، فوق‌العاده. میخواستم بعدها معرفیش کنم ولی واقعا نمیشد. خب حالا سریالای BL من به همینا محدود میشد، ولی از اونجایی که این زوج هنری چندین سریال BL و حتی چی بود؟ فورمانس بود؟ چی بود گفتم؟ فورمنس، عشق برادرانه چی بود؟ برو یعنی برادر، مخفف برادر. خب برومنس هم با هم دیگه دارن و همینم در تصمیم گرفتم سریال های دیگه هم از اینا ببینم و دیدم که بله اونا هم واقعا خدا هست و فوق العاده قشنگه که اونا رو جلوتر معرفی میکنم. متاسفانه الان طرفای 11-12 دقیقه من ویدیو ضبط کردم و هنوز خیلی حرف دارم، یعنی چند سریال دیگه ای دارم که میخوام معرفیش بکنم و
بیشتر از 15 دقیقه ویدیو نمیتونم ضبط بکنم، برای همینم بعد بگم که بعد همینجا ویدیو رو به پایان برسونم. انشاءالله که تو ویدیوی بعدی اگه بشه، فکر نکنم ویدیوی بعدی، چون ویدیوی بعدی رو میخوام راجع به رمان‌های جین آستن صحبت بکنم، توی یه ویدیوی دیگه حالا راجع به بقیه صحبت میکنم، ولی آخر این خط رو داشته باشین که این سه تا بی الی بود که میگم مثلا قشنگ نیست میگم بیان، حالا 3 تا سریال بی ال تایلندی بود که من دیدم و از طریق چری ماجیک با 2 تا زوج هنری بسیار زیبا با هارمونی شدیدی که بینشون هست آشنا شدم، که باعث شده من با چند سریال دیگه بی ال هم آشنا بشم. فوق العاده زیباست و حتما اونایی که علاقه من هستن پیشنهاد میکنم که برن و نگاه بکنن و از این سریال عاشقانه لذت ببرن و خدا رو شکر هیچ کدوم از اینا به پای کیم پورش نمیرسه. تا وقت دیگر، بدرود.